This is a day I've been looking forward to for 2.5 years. Well, today we're introducing 3 revolutionary products of this class. iPhone. یکی از مهمترین شخصیت‌هایی که تو حوزه کامپیوتر و تکنولوژی پا زمین گذاشته کسی نیست جز استیو جابز، مؤسس کمپانی اپل، یکی از بزرگترین شرکت‌های فناوری دنیا. استیو جابز هم مثل خیلی از آدم‌های خاص طرز فکر و رفتار عجیب و خاص خودش داشته که خیلی وقتا برای بقیه قابل درک نبوده. تو این ویدیو میخوام درباره زندگی و تجربیات و کارهای بزرگ این شخصیت کاریزماتیک صحبت کنم. پس اگه به این موضوع علاقه داری ادامه ویدیو رو ببین. اگر هم از این جور محتوا خوشت میاد دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو بزن و عضو کانالم شو. استیون پول جابز 24 فوریه 1955 تو شهر سانفرانسیسکوی آمریکا به دنیا اومد. مادرش یه آمریکایی آلمانی تبار بود به نام جوان کارول شبل. پدرش هم یه پناهنده سیاسی از سوریه بود به نام عبدالفتاح جندلی. زمانی که استیو به دنیا اومد پدر و مادرش هر دوشون دانشجوی دانشگاه ویسکانسین بودن. از یه طرف هنوز ازدواج نکرده بودن، از یه طرف هم خانواده دختره راضی به ازدواجش با یه عرب مسلمون نمیشد. برای همین وقتی که این بچه به دنیا اومد چاره‌ای نداشتن جز اینکه خیلی بی سر و صدا سرپرستیشو بدن به یه خانواده دیگه. در نهایت یه زوج به نام پال رینهولد جابز با زنش کلارا سرپرستی این بچه رو قبول کردن و اسمشو گذاشتن استیون پول. فامیلیش هم که از همین پدرخوانده‌اش یعنی پول جابز گرفته شد. استیو جابز همیشه از پدرخوانده و مادرخونده‌اش راضی بود و اونا رو پدر مادر واقعیش میدونست. قبل از رفتن به مدرسه آموزش‌های مختلف رو ازشون یاد گرفت و بعدش هم تو همون بچگی مهاجرت کردن به شهر ماونتن ویو که جزو منطقه معروف سیلیکون ولی بود. سیلیکون ولی یا دره سیلیکون یه منطقه خیلی معروف اطراف سانفرانسیسکو آمریکاست که یه جورایی معدن بزرگترین شرکت‌های کامپیوتر و تکنولوژی دنیاست. همین قضیه نقش خیلی زیادی داشت توی شخصیت آینده استیو جابز. استیو جابز با پدرخونده‌اش که مکانیک یه شرکت تولید لیزر بود توی گاراژ خونه‌شون روی وسایل الکترونیکی کار می‌کردن. جدا کردن قطعات وسایل الکترونیکی و دوباره سرهم کردنشون باعث شد که استیو تو کار با این چیزا مهارت خیلی زیادی پیدا کنه. تو دوران تحصیل دانش آموز بدی نبود اما خب خیلی هم درخشان نبود. بعد از تموم شدن دبیرستان وارد یک کالج هنرهای آزاد به نام کالج رید شد اما خب یه ترم بیشتر دووم نیاورد و بعدش هم فقط توی کلاسایی که علاقه داشت شرکت می‌کرد. بعضی از هنرهایی که توی این کالج یاد گرفت بعدن توی طراحی‌های قشنگ محصولات اپل خودشون نشون داد. بعدش به کالیفرنیا برگشت و تونست یه شغلی توی شرکت معروف آتاری پیدا کنه. اینجا تقریباً 20 سالش بود. اما یه مسیر مهمی توی زندگیش پیدا شد که از نظر خودش بیشترین تاثیر رو داشت توی موفقیت‌های آینده‌اش. تو دورانی که تو کالج رید درس میخوند با یکی دوتا از دوستاش به مذهب بودایی علاقه‌مند شدن، مخصوصاً یکی از مکاتب بودایی به نام زن. مکتب زن تاکید خیلی زیادی داره روی سادگی و درگیر پیچیدگی‌های عقلی و منطقی نشدن. باز تاثیر همین طرز فکر رو میشه روی محصولات اپل که در آینده تولید کرد دید که قابلیت‌های عالی رو با یه ظاهر ساده و مینیمال کنار هم گذاشت و یه نتیجه عالی گرفت. ذهن کنجکاوش باعث شد که با یکی از دوستاش راهی سفر هند بشه تا بتونن با آدمای بزرگی که تو این مکتب هستن ملاقات کنن. بعد از اینکه از هند برگشتن استیو دوباره وارد شرکت آتاری شد و یه پروژه گرفت که اگر موفق می‌شدن جایزه خوبی داشت. برای همین با یکی از دوستاش به نام استیو وازنیاک که یه مهندس الکترونیک بود تصمیم گرفتن این پروژه رو انجام بدن و جایزه‌ش رو تقسیم کنن. این کارو به بهترین شکل انجام دادن و جایزه خوبی هم به دست آوردن. بعد از اون استیو جابز و استیو وازنیاک خیلی خوب با هم مچ شدن و تونستن کارهای کوچیک و بزرگ زیادی با هم انجام بدن. سال 1976 با همین استیو وازنیاک و یکی دیگه از دوستاشون به نام رونالد وین شرکت کامپیوتری اپل رو توی پارکینگ خونه استیو جابز تأسیس کردن. این خونه در اصل خونه پدرخونده و مادرخونده استیو جابز بود که تو شهر لس آلتوس کالیفرنیاست و الانم به عنوان یه جاذبه گردشگری ثبت شده. کمتر از یه سال بعد این دوتا خوره تکنولوژی اولین کامپیوتر شخصیشون رو معرفی کردن
به نام اپل 1. یک کامپیوتر ساده و دستساز بود که وازنیاک طراحیش کرد و استیو جابز هم بیشتر روی بحث فروشش تمرکز داشت. یه سال بعد اپل 2 رو معرفی کردن که خیلی موفق و پرفروش بود. سال 1978 وقتی که استیو 23 سالش بود، اولین بچهش به دنیا اومد که یه دختر بود به نام لیسا برنان جابز که حاصل ارتباطش با دوست دخترش کریسان برنان بود که ازدواجم نکرده بودن. 2 سال بعد یعنی سال 1980 اپل 3 رو معرفی کردن که به خاطر مشکلاتی که داشت نتونست خیلی موفق باشه. اما حالا میخوام برم سراغ یه بخشی از زندگی استیو جابز که به نظرم نکات زیادی واسه یاد گرفتن داره. حداقل برای من که خیلی جالب و آموزنده بود. ماجرای اخراج استیو جابز از شرکت خودش یعنی اپل. قضیه از اینجا شروع شد که مایک مارکولا که یکی از بزرگترین و اولین سرمایه‌گذارای اپل بود، نظرش این بود که استیو جابز و استیو وازنیاک زیاد برای مدیریت اپل مناسب نیستن. برای همین یه شخص به نام مایکل اسکات که تجربه‌های مدیریتی زیادی داشت و به عنوان مدیرعامل اپل پیشنهاد کرد. اسکات شد اولین مدیرعامل رسمی اپل، اما زیاد طول نکشید که از پستش استعفا داد. حالا مایک مارکولا، یعنی همونی که زیاد نظر خوبی نسبت به استیو جابز نداشت، خودش شد مدیرعامل. سال 1983 استیو جابز سعی کرد خودش بشه مدیرعامل، اما هیئت مدیره موافقت نکرد. برای همین رفت سراغ مدیرعامل اون موقع پپسی کولا که یه شخصی بود به نام جان اسکالی. هدف استیو جابز این بود که این جان اسکالی رو به عنوان مدیرعامل اپل استخدام کنه. یه جمله معروفی هم بهش گفت که میخوای بقیه عمرت رو صرف فروختن آب و شکر، یعنی همون نوشابه، بکنی یا اینکه بیای تو شرکت اپل و ما رو تو تغییر دادن دنیا همراهی بکنی. اینجوری شد که از سال 1983 اسکالی شد مدیرعامل اپل. همون موقع بود که اپل کامپیوتر اپل لیتا رو معرفی کرد که اولین کامپیوتر شخصی با رابط کاربری گرافیکی بود و موس هم داشت. این کامپیوتر هم به خاطر قیمت خیلی بالا و مشکلات دیگه‌ای که داشت زیاد موفق نبود. پروژه بعدی اپل کامپیوتر مکینتاش بود که یه مقدار بهتر ظاهر شد. اینجا مدیرعامل یعنی همین آقای جان اسکالی تصمیم گرفت که استیو جابز رو از اون تیمی که روی مکینتاش کار می‌کردن کنار بذاره. برای همین یه اختلافاتی بینشون پیش اومد. جان اسکالی به هیئت مدیره گفت که باید بین من یا استیو جابز یکی رو انتخاب کنید. اینجا یا جای منه یا جای این. هیئت مدیره هم جان اسکالی رو انتخاب کردن و اینجوری شد که استیو جابز بعد از حدود 10 سال از شرکتی که خودش تأسیسش کرده بود اخراج شد. با اینکه حاصل زحمات بهترین سالهای جوونیشو ازش گرفته بودن، اما ناامید نشد. با سرمایه‌ای که تا اون موقع به دست آورده بود یه شرکت کامپیوتری دیگه تأسیس کرد و اسمش هم گذاشت نکست، یعنی بعدی. من اسم می‌کنم یه جورایی خواسته بگه درست اولی رو ازم گرفتید، اما من از رو نمیرم، بعدی رو تأسیس می‌کنم. شرکت نکست تمرکزش رو گذاشت روی تولید کامپیوترهای شخصی با سخت افزار قوی. البته خب قوی‌تر بودن باعث می‌شد که قیمتشون هم بالاتر باشه. سال 1986 وقتی که جورج لوکاس سازنده فیلم‌های معروف جنگ ستارگان و صاحب کمپانی لوکاس فیلم درگیر یه طلاق پرهزینه بود، استیو جابز تونست تیم گرافیک کامپیوتریشون رو با یه قیمت خوبی بخره و بعد اسمشو گذاشت پیکسار. شرکت پیکسار انیمیشن‌های خیلی عالی و موفقی ساخته، مثل داستان اسباب‌بازی، کمپانی هیولاها، در جستجوی نمو، با کلی انیمیشن دیگه که اکثرا برنده جایزه‌های خیلی بزرگ شدن. البته استیو جابز خودش زیاد تو کار تولید انیمیشن‌ها دخالت نمی‌کرد. چند سال بعد سال 2006 شرکت معروف والت دیزنی کمپانی پیکسار رو به قیمت 7 میلیارد دلار خرید و استیو جابز شد بزرگترین سهامدار والت دیزنی. سال 1991 وقتی که 36 سالش بود با لورن پاول ازدواج کرد و این ازدواج تا آخر عمر استیو جابز دوام آورد و نتیجهش 3 تا بچه بود، یه پسر 2 تا دختر. اما یه سر بریم ببینیم حال و روز شرکت اپل بعد از استیو جابز چطور بود. اسکالی که باعث اخراج استیو جابز شده بود داشت زور میزد که یه نوآوریایی انجام بده. یکیش یه سیستم عامل بود به نام سیستم 7 که سال 1991 معرفی شد. سیستم 7 میشه گفت که از اجداد سیستم عامل‌های مک او اس که روی کامپیوترهای مکینتاش نصب میشد. یکی دیگه از
کارهای اپل معرفی لپتاپ‌های پاوربوک بود که از خانواده کامپیوترهای مکینتاش بودن. اما مدیریت اشتباه جان اسکالی باعث شد که کم کم مسائل و مشکلاتی برای اپل پیش بیاد که اپل رو تا مرز ورشکستگی پیش ببره. یکی از این اشتباهات تولید پردازنده‌های پاور پی سی بود که باعث میشد هزینه‌های خیلی زیادی رو دوش اپل بیفته. اشتباه بعدی یه دستیار دیجیتال به نام مسیج پد بود که کارکرد مناسبی نداشت. این مسائل کم کم باعث شد که اسکالی از کار برکنار بشه. بعد از اسکالی مایکل اسپینلر که یکی از کارمندای قدیمی اپل بود مدیر عامل شد. اما اونم چون نتونست با شرکت‌های دیگه به توافق برسه و اپل رو از هزینه‌های زیاد نجات بده از کار برکنار شد. بعدش یه شخصی به نام گیل آملیو مدیر عامل شد و کاری که کرد این بود که شرکت نکست استیو جابز رو به قیمت 429 میلیون دلار خرید. همین کار بود که باعث شد پای استیو جابز دوباره به اپل باز بشه. اما برای اینکه اپل به قدرت امروزش برسه باید تغییرات بزرگی توش انجام میشد که اینم لازمش این بود که استیو جابز مدیر عامل بشه تا قدرت انجام این تغییرات رو داشته باشه. سال 1997 یه شخص ناشناس 1.5 میلیون از سهام اپل رو فروخت که این باعث شد که سهام اپل به شدت افت کنه. بعد از این اتفاق مدیر عامل اون موقع یعنی گیل آملیو برکنار شد و استیو جابز به عنوان مدیر عامل موقت انتخاب شد. اینجوری شد که استیو جابز بعد از 12 سال که از اپل اخراج شده بود دوباره شد همه کاره اپل. البته یکم بعد اعتراف کرد که خودش بوده که اون 1.5 میلیون سهم اپل رو فروخته و باعث شده که آملیو اخراج بشه. رشد عجیب اپل از همینجا کم کم شروع شد. یکی از تغییرات بزرگی که استیو جابز انجام داد تغییر دادن هیئت مدیره بود. بعدش با رقیب قدیمیش یعنی بیل گیتس روابطش رو خوب کرد و مایکروسافت هم یه سرمایه‌گذاری بزرگ روی اپل انجام داد. سال 1998 معرفی کامپیوترهای آیمک باعث شد که وضعیت مالی اپل خیلی بهتر بشه. 2 سال بعد استیو جابز از مدیر عامل موقت تبدیل شد به مدیر عامل دائم. سال بعد اپل یه پخش کننده موسیقی معرفی کرد به نام آیپاد. برخلاف برخورد اولیه‌ای که با این محصول شد، آیپاد تبدیل شد به یکی از بزرگترین موفقیت‌های اپل که الان 20 ساله داره تولید میشه و همچنان هم پرطرفداره. سال 2007 اپل یه برگ برنده دیگه رو کرد، یعنی گوشی آیفون. صفحه طولانی که از همون روزهای اول برای خریدن این گوشی به وجود اومد نشون میده که اپل چقدر موفق عمل کرده بود. الان آیفون جزو پرفروش‌ترین‌ها و بهترین گوشی‌های دنیاست. قدم بزرگ بعدی معرفی تبلت‌های آیپد بود. اولین آیپد سال 2010 معرفی شد و سال به سال هم بهتر و پیشرفته‌تر شد. آیپد هم جزو بزرگترین موفقیت‌های اپل به حساب میاد که همچنان پرطرفدار و عالی داره تولید میشه. الان اپل بالاتر از مایکروسافت و آمازون یه شرکت 2 تریلیون دلاریه که جزو با ارزش‌ترین شرکت‌های دنیاست. یعنی در واقع با ارزش ترین برند جهانه. اما برگردیم سراغ خود استیو جابز. از سال 2003 مشخص شده بود که استیو جابز به یه نوع نادری از سرطان پانکراس یا لوزالمعده مبتلا شده. حتی دکترش بهش گفته بود که احتمالاً چند ماه بیشتر زنده نیست. پیشنهاد دکترها این بود که غده سرطانی رو با عمل جراحی بردارن. استیو جابز اولش راضی نمیشد، ولی بعد از اینکه دوباره چند ماه بعد عکس گرفتن و دیدن که تومورای سرطانی رشد کردن بالاخره راضی شد. غده‌های سرطانی رو از بدنش خارج کردن، حتی پیوند کبدم انجام دادن، ولی خب سرطان به بقیه نقاط بدنش هم رسیده بود. تا اینکه اکتبر 2011 بعد از چندین سال مبارزه با سرطان تو سن 56 سالگی از دنیا رفت. استیو جابز یک گیاهخوار بود و علاقه زیادی به گیاهخواری داشت. در مورد اسمی که برای شرکتش انتخاب کرد، یعنی اپل یا سیب، یه نظر اینه که میگن به خاطر این بوده که علاقه زیادی به سیب داشت و معتقد بوده که یه میوه کامله. موسیقی رو خیلی دوست داشت. از خرید قانونی آهنگا هم خیلی حمایت کرد. چیزی که خیلی زیاد در موردش گفته میشه اینه که یه شخصیت کاریزماتیک و الهام بخش داشت. البته خیلی از آدمایی که باهاش کار کرده بودن معتقد بودن که خیلی سختگیر و تند و خشن بود. به شدت روک و راست بود. وقتی که چیزی از نظرش درست نبود
خیلی بیرحمانه بهش انتقاد میکرد. یکی از چیزهایی که توی بعضی از منابع ازش گفته میشه اینه که زیاد تمایلی به استفاده از مواد شوینده یا خوشبو کننده یا حتی دوش گرفتن نداشت که این موضوع باعث میشد بعضی وقتا اطرافیانش اذیت بشن. استیو جابز برخلاف بعضی از رقیباش مثل بیل گیتس زیاد تو زمینه فعالیت‌های خیریه و بشردوستانه فعال نبود، هرچند خودش معتقد بود که این کارا رو به صورت پنهانی انجام میده. به مقدار ثروتش هم که نگاه میکنیم میبینیم که برخلاف کسایی مثل بیل گیتس از مایکروسافت یا جف بزوس از آمازون، استیو جابز هیچ وقت وارد جمع چند تا ثروتمند اول دنیا نشد. بیشترین میزان ثروتش رو توی منابع مختلف حدود 7 میلیارد دلار اعلام کردن. زمانی که دنبال موضوعات بودایی و خودشناسی و این چیزا بود، از ماده روانگردان LSD استفاده میکرد که از نظر خودش تاثیر خیلی زیادی روی طرز فکرش داشت. البته واضحه که استفاده از مواد روانگردان کار خیلی ناسالم و خطرناکیه. یکی دیگه از ویژگی‌های برجسته‌ای که داشت توانایی زیادش توی بازاریابی و کسب رضایت مشتری بود که اینو میشه کاملا توی اون اجتماعات بزرگی که برای معرفی محصولات اپل میذاشت دید. بزرگترین اشتباه استیو جابز به نظرم این بود که برای درمان سرطانش به موقع اقدام نکرد. یعنی لجاجتی که در مورد جراحی نکردن یا استفاده نکردن از داروها داشت باعث شد که سرطان طوری تو بدنش پخش بشه که دیگه نتونن مهارش کنن. به هر حال 56 سال سن زیادی نیست. اگه هنوز زنده بود شاید میتونست نوآوری‌های خیلی بیشتری انجام بده. یکی دیگه از اشتباهاتش استخدام جان اسکالی بود، یعنی همون شخصی که باعث اخراجش از اپل شد. خودش درباره این اتفاق گفت که من آدم اشتباهی استخدام کردم که تمام چیزی که ظرف 10 سال من ایجاد کردم و به وسیله من شروع شد و نابود کرد. یکی دیگه از اشتباهاتش این بود که دختر اولش یعنی لیسا رو تا چندین سال گردن نگرفت، هرچند خودش بعداً اشتباهش رو قبول کرد و به دخترش نزدیکتر شد. به هر حال استیو جابز هم مثل خیلی از آدمای دیگه ایراداتی داشت، اما خب مسئله اینه که ویژگی‌های شخصیتیش و نبوغش و خلاقیتش دنیای کامپیوتر و دیجیتال رو طوری تغییر داد و بهتر کرد که شاید الان اگر استیو جابز نبود دنیای ما خیلی فرق می‌کرد. مسئله فقط این نیست که یه شرکتی به نام اپل محصولاتی مثل گوشی و کامپیوتر و چیزهای دیگه تولید کرد. مسئله اینه که به خاطر نوآوری‌ها و طراحی‌های عالیش روی بقیه شرکتایی که تو همین زمینه کار میکردن هم تاثیرات بزرگی گذاشت، از جمله همین مایکروسافت و ویندوزش. من خودم زیاد با محصولات اپل کار نکردم، اما توی تجربه‌های کمی که داشتم اولین چیزی که همیشه نظرمو جلب میکرد کیفیت ساخت خیلی بالا بود، طراحی ساده و در این حال زیبا. حتی تو بحث نرم افزاراش هم شما یه ظاهر قشنگ و تر و تمیز و شسته رفته می‌بینی که دقیقاً همه چیز همون جوریه که باید باشه. خب اینم قسمت 4 زندگی غول‌ها بود. خیلی خوشحال میشم اگه نظر خودتون رو درباره استیو جابز و محصولات اپل توی کامنت‌ها برام بنویسید یا ویدیو رو لایک کنید. در آخرم مثل همیشه بدون ترس سوال بپرس و دنبال جواب باش.